آقای قاضی، رضایت ایشون رو ملاحظه کنین. از همین رو مدعی نمیخواد این پرونده ادامه پیدا کنه. تو این چه حرفی از باج 50 لک نیومده؟ یعنی پول گرفتن؟ نه قربان، تو بازجویی مشخص شد که مبلغ 50 لک از روی سوء تفاهم نوشتن. ماجورم درخواست باج نکرده. به خاطر سوء تفاهم؟ منظورم اینه که چه سوء تفاهمیه که توش نوشته شده 1 کرور پول درخواست شده ولی 50 لکش پرداخت شده. اجازه بدید قربان، این پرونده داره مختومه اعلام میشه. لطفا شما هم یه لطفی بکنید. اگه شما بخواید میتونید علیه اینا اعاده حیثیت کنید. نه آقا، من نمیخوام علیهشون اقدام قانونی کنم. من به عنوان ضمانت نفری 10,000 از این 2 نفر میخوام. تو اگه میخوای درخواست بده که علیهشون پرونده تشکیل شه. دادگاه به پایان رسید. اینو بگیر. ممنون. بابا آزاد شدی پسرم؟ چطوری رضایت دادن؟ چرا عمران مقیس وقتی نگاه میکرد لبخند میزد؟ پسرم میریم خونه آروم میشینیم با هم حرف میزنیم. نه همینجا بگین. قسمتون میدم بگین چطوری رضایت دادن؟ برای چی قبول کردن آزادم کنن؟ لج نکن پسرم، گفتم که میریم خونه راحت میشینیم حرف میزنیم. یه چایی میخوام. من چای نمیخوام. بهم بگین که دلیل آزادیم چی بوده؟ اون خودشو قربانی تو کرد. کی؟ زلیخا. یعنی چی قربانی؟ چی کار کرده؟ اون قبول کرده فردا با عمران مقی سخت کنه، فقط به شرط این که همین امروز آزادت کنم. تاج، این بچه رو بیارش و بهش بگو این بازی دیگه تموم شده. آزاد شدی. کی؟ اسمشم یادت رفته؟ نه بابا، تا دیروز یادم بود. عقدنامه رو که امضا کردم یادم رفت. خوب یادمه که چقدر قصه خوردم، ولی آخرش این شد که دختر به پدر باخت. تو حرفمو بنویس و نگه دار. تو سال 2015 پدرها برنده میشن و دخترها میبازن. بگو چطور شدم؟ نحس شدی. मेरा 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 नहीं मेरा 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 नहीं मेरे सारे ख्वाब जलीने मेरे कोल दिल नु समझा तू मेरा नहीं. دیگه تا زمان عروسی لباس همین رنگی میپوشم. چی شد؟ خوشتون نیومد؟
خیلی خوشم اومد، ولی دیگه مثل زلیخا نیستی. ولی من همون زلیخا. درست نگام کنی، زلیخایی که یوسفو خرید و بعدش آزادش کرد. در ازای خریدش من خودمو فروختم. حالا چی فکر میکنی؟ ارزون فروختم. ولی امروز که برسه خونه دین منم دیگه ادا میشه.